سلام دوستان. توی نماوای قبلی که پیوندش رو هم توی بخش توضیحات زیر همین نماوا براتون گذاشتم، ما پرداختیم به توزیع کچی او اس و توی این نماوا میخوایم با همدیگه توزیع لینوکس مینت رو نصب و بررسی بکنیم. این توزیع یکی از توزیعات بسیار محبوبی هستش که خیلی از کاربرا به صورت روزمره دارن ازش استفاده میکنن. شروع توسعه‌اش هم از کشور ایرلند بوده و معماری x8664 هم داره. همچنین این توزیع برای کسایی که به تازگی میخوان وارد دنیای لینوکس بشن خیلی توزیع مناسبیه و 3 تا هم میز کار داره: سینامن، میت که ماته هم توی پارسی بهش میگن و XFCE که محیط اصلیش در واقع سینامن هستش و ما با همین محیط قرار نصب و امتحانش بکنیم. اگه دوست دارید اطلاعات بیشتری راجع به لینوکس مینت کسب بکنید میتونید به ویکی‌پدیا مراجعه بکنید. برای این توضیح به زبان پارسی هم مقاله دارن که من پیوند همین مقالهش رو توی بخش توضیحات زیر همین نماوا براتون گذاشتم. خب دیگه مقدمه کافیه، بریم ماشین مجازیمون رو بسازیم و با همدیگه لینوکس مینت رو اجرا، نصب و بررسی بکنیم. اینجا من مثل کاری که توی نماوای قبلی ما انجام دادیم میام و ایزوی لینوکس مینت رو که از پیش بارگیریش کردم رو انتخاب میکنم و بعدش اینجا میام از بین این گزینه ها اوبونتو 64 بیت رو انتخاب میکنم چون که لینوکس مینت بر پایه اوبونتو هستش و معماریش هم که 64 بیتیه. و حالا ما اینجا میتونیم اسمش رو هم بنویسیم به این شکل لینوکس مینت و در نهایت یه فضایی میگه که بهش اختصاص بدیم که خودش 20 گیگ رو پیشنهاد میده و ما همین 20 گیگ رو بهش اختصاص میدیم. در نهایت با زدن گزینه کاستومایز هاردور میتونیم رم و هسته های بیشتری هم بهش اختصاص بدیم. خب الان ماشین مجازی ما ساخته شد. من با استفاده از این گزینه روشن و با استفاده از این گزینه هم تمام صفحش میکنم. خب اینجا برای ما چند تا گزینه آورده که ما همین گزینه اول که استارت لینکس مینت هستش رو انتخاب میکنیم. خب الان کم کم داره راه اندازی اولیه خودش رو انجام میده. خب الان میز کارش هم داره با موفقیت بالا میاد. بسیار خوب، الان میز کارش هم کامل برامون اومده بالا و من اینجا میتونم بیام توی دیسپلی ستینگز و از اینجا رزولوشن رو به 1920 در 1080 تغییر بدم که بتونیم یه تجربه تمام صفحه داشته باشیم. محیط کاربری واقعا خوبی داره و ما با استفاده از این گزینه میتونیم نصبش هم بکنیم. خب تا نصب کنندش باز بشه که زمان زیادی طول میکشه، ما میتونیم یه نگاه کلی به محیطش داشته باشیم. اینجا در واقع خیلی محیط شبیه به ویندوزی رو داریم و به این صورت این منوی شروعش هم میتونیم ببینیم. برنامه هایی که به صورت پیش‌فرض توش نصب هست و میتونیم اینجا نگاه بکنیم و خب الان نصب کنندش هم برای ما باز شد. اینجا زبانمون رو میتونیم انتخاب بکنیم که واقعا زبانهای زیادی داره. برای مثال اینجا زبانهایی مثل کردی و پارسی رو هم پشتیبانی میکنه ولی ما روی انگلیسی میذاریم بمونه و کانتینیو رو میزنیم. خب اینجا هم دوباره کانتینیو رو میزنیم. خب ما اینجا برای پخش قالب‌های بعضی از نماواها میتونیم این گزینه رو روشن بکنیم که خب فعلا نیاز نداریم و میتونیم کانتینیو رو بزنیم. خب حالا اینجا در نهایت گزینه اینستال رو میزنیم و اینجا با زدن گزینه کانتینیو عملیات نصب رو آغاز میکنیم. البته خب این دم آخر از ما میخواد که کشورمون رو انتخاب بکنیم که من اینجا ایران رو انتخاب میکنم و کانتینیو رو میزنم و امیدوارم که بالاخره نصب در نهایت آغاز بشه. بله
اول گزینه اینستال ناو رو آورد، بعد از ما اطلاعاتی مثل کشور و نام و اینا رو میخواد که من اینجا بهش این اطلاعات رو به این صورت میدم و یه گذرواژه خیلی ساده هم اینجا بهش میدم به این شکل. خب گویا اشتباه وارد کردم، دوباره وارد میکنم و اینجا گزینه کانتینیو رو میزنم و بالاخره نصب آغاز میشه. خب گویا لینوکس میت هم توی نصب مشکل داره و حالا ما میتونیم در حین نصب محیطش رو بیشتر بررسی بکنیم. حالا اگه خواست نصب بشه، اگه نخواستم مشکلی نیست، ما بررسیمون انجام خواهیم داد. خب اول از همه اجازه بدیم که ترمینالش رو باز بکنیم ببینیم که چه شکلیه. بله الان اینجا ما ترمینال رو داریم، به این صورت میتونیم اندازش رو بزرگتر هم بکنیم. میایم مثلا دستور نوفش رو میزنیم مثل نماهای قبلی که بله برخلاف کچی او اس لینوکس مینت به صورت پیش‌فرض توش دستور نوفش نصب هستش و ما اینجا میتونیم اطلاعات ماشین مجازی خودمون رو ببینیم. خب حالا ما میتونیم مرورگر پیش‌فرضش که فایرفاکس هست رو هم ببینیم به این صورت و با باز کردن یه تارنمایی مثل duckduckgo.com هم میتونیم وضعیت اتصال به تارکده رو بررسی بکنیم که همینطور که میبینید گویا ما به تارکده متصل هستیم. همچنین ما یه نگاهی هم به فایل اکسپلوررش خوبه که بندازیم. به این صورت این محیطش هستش که واقعا محیط خوبی داره و ما میتونیم کاوش بکنیم توی پرونده های خودمون و پوشه هامون. همچنین با کلیک راست توی هر جایی که هستیم، مثلا توی دسکتاپ، میتونیم این گزینه اوپن این ترمینال رو بزنیم و اینجا با استفاده از دستوری مثل تاچ یه پرونده دقیقاً توی اون محل بسازیم به این شکل. الان میبینید این پرونده‌ای که من اینجا دستور ایجادش رو دادم توی دسکتاپ برای ما ایجاد شد. حالا من میتونم توی این پرونده که یک پرونده متنی هم هستش با استفاده از دستور نانو بیام و متنی رو بنویسم بین اون هلو و با زدن کنترل ایکس و یس و انتر ویرایش های خودم رو اعمال بکنم و با استفاده از دستور کت تمام متنی که در واقع توش هست رو اینجا چاپ بکنم. همچنین میتونیم از اینجا هم بازش بکنیم تا ببینیم که ویرایشگر گرافیکیش به چه شکل هستش که ویرایشگر خوبی داره واقعا و به این صورت ما میتونیم به صورت گرافیکی هم ویرایش خودمون رو انجام بدیم. یکی از خوبیایی که این ویرایشگر داره اینه که ما میتونیم باهاش کد هم ویرایش بکنیم. برای نمونه من اینجا یک کد به زبان پایتون می نویسم و اینجا کافیه که به جای پلین تکست بیایم و از اینجا پایتون رو انتخاب بکنیم و اینجوری کد ما شکل میشه. و اگه بخوایم نام یک پرونده ای رو یا پسوندش رو ویرایش بکنیم هم اینجا رینیم داره که میتونیم به راحتی به این شکل مثلا پسوندش رو به جای txt بذاریم پای. نکته جالبی که هست اینه که پایتون هم اینجا به صورت پیش‌فرض نصبه. ما اگه بیایم پایتون رو ستا بزنیم، البته پایتون 3، میتونیم به این صورت اینجا به زبان پایتون کد بنویسیم و این کدها اجرا خواهند شد به این شکل و با اگزیت هم میتونیم خارج بشیم. خب الان اینجا گویا نصب داره پیش میره
و دقت داشته باشید که چون ما الان در حال حاضر توی حالت لایو هستیم، هر تغییری که تا الان ایجاد کردیم بعد از نصب کاملا از بین میره. مثلا اینجا این پرونده‌ای که ایجاد کردیم حذف میشه و همه چی به حالت اولیه‌ای قبل از نصب برمیگرده. خب نصب با موفقیت به پایان رسید و ما میتونیم ریستارت بکنیم لینوکس مینت رو. خب توی این مرحله الان ما کافیه که اینجا بیایم توی بخش settings و توی بخش CD/DVD اینو بذاریم روی use physical drive و اوکی رو بزنیم. حالا میتونیم اینجا انتر رو بزنیم. خب الان ما لینوکس مینت رو داریم، همونطور که میبینید به ما خوش آمد هم گفت و تمام تنظیمات و تغییراتی که اعمال کرده بودیم هم به حالت اول برگشته. میتونیم ما باز هم بیایم این نسبت تصویرش رو درست بکنیم تا بتونیم تصویری تمام صفحه داشته باشیم. روی 1920 در 1080 در واقع من باید بذارم اینو و اپلای رو بزنم و در نهایت keep changes. خب اینم از این. در کل از لینوکس مینت راضی بودم من، ولی خیلی جا بهتر شدن داره و واقعا میتونست که بهتر باشه و امیدوارم که بهتر بشه در آینده، ولی خب در حدی که کار رو راه بندازه میتونه که شما رو راضی بکنه. منو که تونست و به نظرم از کچی او اس واقعا بهتره. ممنونم از اینکه توی این نماوا هم همراه من بودید. اگه به نظرتون نماوا از کیفیت مطلوبی برخوردار بود خیلی خوشحال میشم که بپسندیدش و اینکه حتما خواهشمندم که نظر خودتون رو هم توی بخش نظرات با من و سایر دوستان به اشتراک بذارید. در نهایت اگه دوست داشتین میتونید توی کانال هم مشترک بشید تا نماواهای بعدی من رو از دست ندید. تا نماواهای بعدی خدایا رو نگهدارتون.